गाज़ा में बहुत बड़ा जुलूस, ईरानी लोग जुलूस कैसे निकालते हैं। लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, सलाम या हुसैन, सलाम या हुसैन। بگو حسن از که آغاز صدا میگردم از که آغاز صدا میگردم ساز عشاق أيها الناس بنبيسيد رويا غبر رويا كمال الحسين أخت صبركم سمر البحر سبا خودش رو به میدان رسوندم چقدر داره اینا بزاری دستشو از دستم به جان جدا کرد تمام جوان خودش رو به اموجانش رسوند خودش رو بالای بدن اموجان دلاک سیرتی آوازات های خوبی سینگر بود آوازات های حسن را تی کربلاش علی الله سیف الله سیف الله سیف الله سیف الله سیف الله سیف الله